من امروز میخوام راجع به یک راز خیلی مهم باهاتون صحبت کنم. یه راز که دلیل اصلی رسیدن ما آدم‌ها یا نرسیدن ما آدم‌ها به خواسته های قلبیمونه. رازی که به ما راه درست دعا کردن رو یاد میده. و خودم هم تو همین چند وقت پیش واقعا ازش بی اطلاع بودم، اما توی همین چند ماهی که خودم بهش آگاه شدم و ازش استفاده کردم، اثرات شگفت‌انگیز و معجزه‌آسای اون رو در زندگی خودم دیدم. پس ازتون خالصانه خواهش میکنم به خاطر خودتون، به خاطر اینکه واقعا بدونید که در زندگی باید چطور دعا کنید و چطور از خدا بخواید تا به اون اهداف قلبی خودتون برسید، این ویدیو رو ببینید. و اگر اینقدری که باید و شاید در زندگیتون اثرگذار شد، خساست نکنید و اون رو با همه کسانی که میشناسید شیر کنید تا شاید به دست هر کسی که واقعا بهش نیاز داره برسه. خیلی از ماها لحظه تحویل سال رو به عنوان یک لحظه خیلی عارفانه در زندگیمون میشناسیم. لحظه تحویل سال لحظه هستش که برای خیلی از ما همراه با دعا و مناجات با خداونده. خیلی از ماها زمانی که دیگه کارت به استخونمون میرسه تو زندگی دعا میکنیم، یعنی زمانی که دیگه با یه مشکل لاینحلی مواجه میشیم و هیچ راه حلی براش پیدا نمیکنیم. مثلا یکی از عزیزانمون دیگه در بستر بیماری خیلی سختی قرار داره، دکترها قرار عملش کنن، یا یک حادثه خیلی سختی برای ما اتفاق افتاده، در یک مخمسه خیلی واقعا مشکل داری گیر افتادیم. اون وقتی که واقعا از ته قلبمون دعا میکنیم و از خدا میخوایم که دعامون رو اجابت کنه و خیلی وقتا هم لطف خدا شامل حالمون میشه و دعاهامون به سرانجام و نتیجه میرسه. بعد با خودمون میگیم که پس راست میگن که وقتی که دل بشکنه دعا میگیره. اما قضیه واقعا شکستن دل نیست، یا شاید هم هست، ولی زمانی دل ما میشکنه که ما از عمق وجودمون یک نفری رو میبینیم اون بالا که دیگه جز اون از دست هیچ کسی کاری بر نمیاد. یعنی تا زمانی که افراد دیگه باشن که ما با اونها بتونیم مشورت کنیم، بتونیم ازشون کمک بخوایم، کمک مالی، کمک روحی، هر چیزی بخوایم، معمولا خیلی خالصانه خدا رو صدا نمی کنیم. تکیه‌مون بیشتر بر روی آدم‌هایی هستن که تو این دنیا هستن. اما من امروز میخوام اینجا راجع به یک نوع خیلی خوب از دعا کردن، یا بهتره بگم اصلا بهترین نوع دعا کردن صحبت کنم، به اسم هدایت روزانه، Daily Guidance. چیزی که من هم واقعا ازش اطلاعی نداشتم در زندگیم تا همین چند ماه پیش که گفتم، و بعد یک روز به صورت اتفاقی در بین چیزهایی که داشتم راجبشون تحقیق و سرچ میکردم تو اینترنت، به این ویدیوی خیلی جالب و تاثیرگذار از آقای جول اوستین رسیدم. آقای جول اوستین کی هستن؟ آقای جول اوستین رهبر کلیسای بزرگ لیک‌وود در ایالت هیوستن آمریکا هستن. یک کشیش خیلی معتبر و سرشناس که سالیانا میلیون‌ها مردم از سراسر دنیا برای سخنرانی‌های خیلی اثرگذار ایشون جمع میشن و به نتیجه میرسن. و چرا دروغ بگم، چیزی که من از سخنرانی این آقا به عنوان یک کشیش آمریکایی دریافت کردم و اثری که این حرفا در زندگی شخصی من گذاشت، بدون اغراق در 40 سال گذشته عمرم از هیچ پای منبری نشنیده بودم. چرا دروغ بگم؟ من آدم بی اعتقادی نیستم واقعا و خیلی چیزها رو راجبشون تحقیق میکنم. شاید زمانی که خیلی جوانتر یا بچه بودم، خب به خاطر همراهی با خانواده در خیلی از مجالس حضور پیدا کردم. زمانی که خودم به سنی رسیدم که فهمیدم باید درست و غلط رو خودم تشخیص بدم، خودم راجب خیلی چیزا تحقیق کردم در زندگی که ببینم راه درست و نادرست چیه، چه چیزهایی که گفته شده به من در زندگی درستن و چه چیزهایی نادرست هستن. و همه جور سخنرانی هم در زندگیم گوش دادم و بعد از هر سخنرانی درست‌ترین و بهترین مطالبی رو که به نظرم بوده برداشت کردم بر زندگی شخصی خودم. اما این سخنرانی دلنشین که از آقای جول اوستین شنیدم
انقدر جالب و اثرگذار بود که اصلا زندگی من رو واقعا تو این چند ماهه بدون اغراق دگرگون کرده. امیدوارم که من بتونم خلاصه صحبت‌های ایشون رو جوری براتون بگم که حق مطلب رو ادا کنه و بتونید شما هم ازش بهترین استفاده رو بکنید. پس ویدیوی امروز اصلا 90% یا حتی 95% ترجمه صحبت‌های آقای جولوستین از اون سخنرانی، شاید 5% برمیگرده به چیزهایی که خودم به ویدیو اضافه میکنم. آقای جولوستین راجع به هدایت روزانه صحبت میکنه و میگه که خیلی از مردم عادت دارن که هر از گاهی که وقت میکنن دعا کنن، هر از گاهی، یا وقتی کارشون خیلی به مشکل برمیخوره، یا وقتی که مثلا خیلی خوشحالن مثل لحظه تحویل سال، فرقی نمیکنه، یا وقتی خیلی ناراحتن یا وقتی خیلی خوشحالن. اما در حالت معمول به ندرت پیش میاد که آدم‌ها هر روز از خدا بخوان که کمکشون کنه. فکر میکنن انقدر مشغلهشون زیاده و سرشون شلوغه که فقط هر روز رو باید بدون از خونه بیرون دنبال اون کارهایی که باید برن و دنبال چیزهایی که میخوان براش به نتیجه برسن و میگن من اصلا وقتی ندارم، من در دلم دعا کردم. مثلا وقتی لحظه تحویل سال میرسه همه میگیم خدایا امسال رو سال برکت و خیر و نیکی در زندگیمون قرار بده، امسال به ما در زندگی برکت بده. این دعای خوبیه ها، من اینو زیر سوال نمیبرم که ما اول سال بگیم خدای کل سالمون رو خوب بکن. اما آقای جولوستین راجع به هدایت روزانه صحبت میکنه، دیلی گایدنس، و میگه که ما آدم ها باید هر روز صبح قبل از اینکه با هیچ کس دیگه در زندگیمون صحبت بکنیم، به محض اینکه از خواب بیدار شدیم اول از همه با خدا صحبت کنیم و اعلام کنیم که خدای من بنده ناتوانی هستم در راه رسیدن به هر آن چیزی که در ذهنمونه، در راه به دست آوردن اون چیزی که دوستش داریم، در راه رسیدن به اون خواسته هایی که داریم. اعلام کنیم خدای من بنده ناتوانی ام برای رسیدن به فلان چیز و به من بگو که من امروز باید چی کار کنم. به من بگو که من امروز قراره کجا برم. خدایا به من بگو که امروز بهترین راه در زندگی چیه. به من بگو که بهترین انتخاب چیه. خدایا بهترین آدمی رو که قرار امروز من رو به هدفم نزدیکتر بکنه یا برسونه سر راه من قرار بده. و این خیلی مهمه که قبل از این که میگم شما بخواید با هر کسی صحبت بکنید، اول با مرکز فرماندهی بالا هماهنگ کنید. آقای جولوستین میاد در سخنرانی خودش خب مثالهای مختلفی رو از تورات و انجیل مثال میزنه که خب درسته که تورات و انجیل هستن، اما ما هممون راجع بهشون آگاهی‌هایی داریم، یعنی میدونیم همچین چیزایی واقعا هست. میاد و میگه ما آدم‌ها خیلی وقتا اینطوری عمل میکنیم که یک تصمیمی رو در زندگی میگیریم و یک انتخابی رو میکنیم و بعد از اینکه اون رو فقط با ذهن و توانایی خودمون سنجیدیم و انتخاب رو کردیم، اون وقت میگیم که خدای خب به کاری که در پیش گرفتم برکت بده، خدای به من کمک کن. و بعد وقتی که به مشکل برمیخوریم برامون عجیبه، میگیم من که از خدا کمک خواستم، پس چرا خدا کمکم نکرد؟ چرا با اینکه از خدا کمک خواستم کار من به مشکل برخورد؟ اما مسئله اینه که ما اول تصمیممون رو گرفتیم، خودمون سر خود انتخابمون رو کردیم، با هر کسی جز خدای بالای سرمون مشورت کردیم. حالا که تو این مسیر گام برداشتیم میگیم خدای برکت بده، خدای کمکمون کن. وقتی که شما از سر فروتنی هر روز صبح به خدا اعلام میکنید که خدای من در انتخاب راه درست ناتوانم، در انتخاب کار درست ناتوانم و تو به من نشون بده، کمکم کن، خدا درهای رحمت و لطفش رو به صورت شگفت‌انگیزی براتون باز میکنه. میگه این بنده من داره اعلام میکنه که خودش ناتوانه و داره از من کمک میخواد، پس بهترین چیزی که شما رو به سرانجام مقصود برسونه به شما نشون میده، چیزهایی که اصلا به ذهن شما ممکنه نرسیده باشه قبلا. حتی یک مثال خیلی جالبی میزنه از انجیل و میگه زمانی قوم بنی اسرائیل در صحرا سرگردان بودن دیگه و خدا هر روز رزق و روزی روزانه‌شون رو، غذای روزانه اونها رو به صورت یک مائده آسمانی برای اونها نازل می‌کرده، یک چیزی شبیه قرص نانی که الان وجود داره. یعنی مردم مجبور بودن که هر روز از خونه برن بیرون و از یک مکان جای مشخصی اون روزی روزانه‌شون رو، اون مائده آسمانی رو تحویل بگیرن. یه عده میان و میگن که خب چه کاری که ما هر روز بریم بیرون
بهتره که مقداری از انرژی خودمون رو ذخیره کنیم، بهتره که استراحت بکنیم، بیایم به اندازه چند روزمون برای خودمون روزی جمع کنیم. اما اتفاق جالبی که میفته اینه که روز بعد تمام اون چیزهایی که از روز قبل اونا جمع کرده بودن به عنوان غذا برای روزهای بعدشون هم همه فاسد شده بوده. یعنی مائده دیروز برای امروز اصلا کارساز نبوده، اصلا قابل خوردن نبوده. و خداوند به حضرت موسی میگه که به بندگان من بگو که هر روز برای گرفتن روزی باید از در بیان بیرون. هر روز برای گرفتن هدایت باید به درگاه خدا دعا بکنید. هر روز ازش بخواید که راه درست رو به شما نشون بده. آدم درست رو سر راه زندگیتون قرار بده. باور کنید که من در این چند ماهی که به این راز دسترسی پیدا کردم، حقیقتا زندگیم برام اصلا خیلی عجیب و غریب شده. یه سری اتفاقات خیلی عجیبی داره میفته که خودم میفهمم که واقعا به خاطر همینه که هر روز صبح عادت کردم خالصانه اول از همه چشمی که باز میکنم واقعا اول از همه دقیقاً جملات آقای اوستین رو تکرار میکنم. یعنی عین جملاتی رو که به شما هم گفتم میگم. خدای من ناتوانم در رسیدن به فلان چیز. از تو کمک میخوام امروز به من بگو چی بگم، امروز به من بگو کجا برم، امروز آدم درست سر راه زندگیم قرار بده. امروز به ذهن من بیار که من چی فکر کنم و به زبان من بیار که من چی بگم. و بعد اون چیزی رو که واقعاً به صورت یک ندای آرام در قلبتون زمزمه میشه همون چیزیه که باید انجام بدین. انقدر تو این چند ماه برای من اتفاقات عجیب افتاده. آدم‌هایی که واقعاً به صورت باور نکردنی سر راه من قرار گرفتن و اصلا خود به خود دارن به زندگی من خیر میرسونن. آدمایی که من اصلا فکر میکردم شاید برای رسیدن به اون چیزهایی که میخوام باید چه مسیرهای سخت و طولانی رو برم. خودشون میان اصلا به من میگن که بیا چیکار کن. خودشون میان به من پیشنهاد میدن، میگن فلان چیزو میخوای که اصلا در ذهن منه. به من کمک میکنن که من فکر میکردم مثلا قبلا باید اون راهها رو خودم چقدر به سختی و تنهایی طی کنم. یک فکرهای در مورد چیزهایی که راجبشون میخواستم تلاش کنم و بهشون برسم به ذهن من میرسید که اصلا قبلا به ذهن من نمیرسید. من با خودم میگفتم چرا من این فکرها رو قبلا واقعا نمیکردم؟ چجوریه که من اصلا قبلا این فکرها رو در زندگی نمیکردم؟ هر چیزی که میخوام به صورت آگاهی های عجیب و غریبی در جلوی من پدیدار میشه. صفحه اینستاگراممو باز میکنم، پیامی که باید بهم برسه میرسه. خیابون میرم، آدمی سر راه من قرار میگیره که خودش میاد به من پیشنهاد خیر میده. اصلا همه چیز عجیب و غریب شده در زندگیم. خیلی همون فکر میکنیم که یک سری اتفاقاتی در زندگیمون قبلا افتاده که ما تونستیم حالا به هر جوری یا با کمک گرفتن از خدا یا توانایی خودمون حلش کنیم. اینم خیلی نکته مهمیه. الان یاد آمد بهتون بگم. و فکر میکنیم که چون این تجربه رو قبلا داشتیم، الان که دوباره این اتفاق افتاده دوباره میتونیم با همون روش قدیمیه مسئله‌مون رو حل کنیم. اما آقای جول اوستین یک مثال جالب دیگه در این مورد میزنه و میگه خدای شما خدای تازگی هاست. خدا از شما میخواد که شما هر روز به سمتش برید تا راههای جدید رو براتون باز کنه. میگه زمانی حضرت موسی در بیابان بود، خودش و قومش تشنه بودن. حضرت موسی خطاب به خدا میگه خب من و قومم تشنه هستیم، خدای برای ما آب برسون. خدا به حضرت موسی میگه که با عصات به این سنگ ضربه بزن تا آب برای تو جوشش پیدا کنه و حضرت موسی ضربه میزنه و فکر میکنم 7 تا چشمه هم تازه جوشش پیدا میکنه. سال بعد میشه یا یه زمان بعد میشه دوباره مثلا حضرت موسی و قومش در یک جای دیگه بودن، باز هم به همین اتفاق براشون روی میاره. مثلا تشنه هستن دیگه، آبی همراهشون نیست و خب آب میخوان. حضرت موسی این بار فکر میکنه که خب راه حل همون راه حله دیگه، چون بیابان همون بیابانه، مردم همون مشکل رو دارن، تشنگیه و خب سنگ هم همون سنگ جلوی پاش دیگه. بعد میاد بدون اینکه از خدا درخواست کمک بکنه میگه خب اینو بلدم دیگه، اینو قبلا هم انجام دادم. میاد و با عصاش ضربه میزنه به سنگ. هر چقدر ضربه میزنه آبی جوشش پیدا نمیکنه.
چندین بار این کار میکنه و آب جوشش پیدا نمیکنه. بعد اون وقت روی میاره به خدا و میگه خدایا چرا هر چی به سنگ ضربه میزنم پس آبی نمیجوشه که بیایم ازش استفاده بکنیم. اونجاست که خطاب به حضرت موسی میرسه. موسی من مثلا سری قبلی پارسال به تو گفتم باید به سنگ عصا بزنی تا آب جوشش پیدا کنه. تو این بار از من پرسیدی، امروز از من پرسیدی که چجوری باید به آب برسی؟ من این بار یک راه حل جدید دارم. و خطاب به حضرت موسی میگه که باید با سنگ صحبت کنی. فقط با سنگ صحبت کن تا آب جوشش پیدا کنه. پس خدای تازگی هاست. شاید این بار قراره که برای مشکل یکسان یک راه حل متفاوتی ارائه بشه تا برای شما استعدادهای تازه‌ای رو بشه، تا شما در مسیر جدیدی قرار بگیرید که قبلا قرار نگرفتید. آقای اوستین تاکید میکنه خدای ما خدای تازگی هاست. هر روز باید با مرکز فرماندهی هماهنگ کنید. مائده دیروز برای امروز کارساز نیست. همه چیزی که میخوام بهتون بگم اینه: اگر زمانی فکر میکنید در جای گیر کردید و تغییر در حالتون ایجاد نمیشه، در صورتی که دارید تمام تلاشتون رو میکنید از راهایی که فکر میکنید، دو تا مسئله وجود داره. یا حتی اگر اون مشکل رو قبلا حل کردید و این بار حل نمیشه، مسئله اینی که باید یک راه جداگانه‌ای رو برید که شما ازش خبر ندارید، یا شما راهی رو بدون نظرخواهی و مشورت با خدا انتخاب کردید. راهتون رو انتخاب کردید و حالا به خدا در واقع جلو دارید دستور میدید که راهی رو که من انتخاب کردم رو برکت بده و به من کمک کن. ازتون میخوام از همین امروز که این ویدیو رو دیدید، هر زمانی که هست با خودتون شروع کنید و واقعاً ددلاین بذارید. 1 ماه حداقل از همین امروز شروع کنید و به خودتون بگید که هر روز صبح که از خواب بیدار میشم و چشمم رو باز میکنم روی تختم، قبل از اینکه با همسرم صحبت کنم، قبل از اینکه با فرزندم صحبت کنم، قبل از اینکه با پدر و مادرم صحبت کنم، قبل از اینکه از تخت بیام بیرون، زمانی که چشمم رو باز میکنم فقط 5 دقیقه، فقط 5 دقیقه به خودتون زمان بدید و دقیقاً این جملات رو تکرار کنید تا بشه ملکه ذهنتون، تا بعداً دیگه خودتون هر روز اونا رو تکرار کنید. خدایا من در رسیدن راهی که قراره بره ناتوانم. من در به دست آوردن رزق و روزی امروزم ناتوانم. رزق و روزی امروز منو برسون. خدای امروز به من بگو که کجا برم. امروز به من بگو که چه فکری بکنم. امروز آدم درست رو سر راه زندگی من قرار بده. امروز حرف درست رو بر زبان من بیار و فکر درست رو به ذهن من بیار. امیدوارم که با استفاده از این دیلی گایدنس و هدایت روزانه شما هم به همون شگفتی هایی برسید که من در زندگیم رسیدم.